که سای 11 تیسم ریزم خوش کردم چایی شوار شکل ما رو میشه نه چند دور کرده چند لحظه صد کردوی فرد اعلا کردوی عالی بیا این بره واسا همش حراجه آقا مفت دارم میدم حراج آقای بیا این بره واسا مرسی خواهم بده حالا همه برن سرزدونه فیر سرکبه همه رقم موشه دما موشه دما سوسو دما سومه دما همه رقم سرزدونه فیر سرکبه همه رقم نوکه سامونی پاک مغله سرزدونه همه رقم سیزده داشتم میمدم که گفته عجیب بود بشرد و خوردن 1 کیلو بکنیم کیلو ببر
ده تومن فریده آیا سیب ده از این ده دست در نکنه. گروه بگو آب خوش بگو بابا لیمو توش 100 درد دوا کنه 100 درد دوا کنه اینا ببینم اونم بده. یکی دو تا بده به من. الان دستم خوبه. تعادله. اینو من دارم میام. یا اینو مدی لیوای سلامت سالم و سلامت همونو میبه همون رو بر همونو میبه همون رو بر یا لباس ده الان کسی که ماشین بزنه انسان رو پیدا کنه علی احمدی قبل مادر میدون علمه گیرو مو بجری رسک بودم بگو بزن یه قضیه مو بزنه بدهکار بود آره بدهکاره یه قطعه یک نه
20 سری گندی اتوان گندی اتوان نگاتون نگاتون بزن bu efsane benim mevlidin miladım ve zahar ve maşiye benim ولی پرستش میشه. اگه